یکی از دلایل اصلی درد، سردی، گزگز و بی‌حسی و کرختی در کف پاها و انگشتان عارضه تارسال تونل سیندروم هست که در اون شاخه انتهایی عصب سیاتیک در مچ پا دچار گیر افتادگی میشه. معمولاً در تشخیص این مشکل دقت کافی صورت نمیگیره و در اغلب افراد بعد از مراجعه مکرر به دکتر و صرف زمان و هزینه زیاد هیچ نوع بهبودی حاصل نمیشه. در این ویدیو نحوه تشخیص صحیح این مشکل و درمان خانگی اون رو به شما آموزش میدم. سلام و درود خدمت شما دوستان و همراهان عزیز. فیزیوتراپیست عادل سلیمانی هستم، فارغ التحصیل از دانشگاه علوم پزشکی تهران و اینجا کلینیک فیزیوتراپی رویش. موضوع امروز ما عارضه تارسال تونل سیندروم یا تنگی کانال مچ پا هست که در این عارضه شاخه ای از عصب سیاتیک که به سمت کف پا میره در پشت قوزک داخلی دچار گیر افتادگی میشه که در این صورت علائمی مثل گزگز و درد و کرختی و سردی در ناحیه پاشنه کف پا یا زیر انگشتان ممکنه ایجاد بکنه و معمولا شما ممکنه با این مشکل به دکترهای مختلف مراجعه کنید و اونا تشخیصهای دیگه‌ای بدن مثل دیسک کمر، تنگی کانال، سیاتیک یا حتی خار پاشنه و با توجه به این تشخیصها شما برید درمانهای مربوط به اون موارد رو انجام بدید، کلی هزینه کنید و نتیجه‌ای هم نگیرید، چون که مشکل شما تارسال تونل سیندروم هست نه اون موارد. در ادامه یک تست معتبر و علمی به شما آموزش میدم که خودتون تست کنید و ببینید که آیا مبتلا به تارسال تونل سیندروم هستید یا نه و بعد از اون درمانهای خانگیش رو آموزش میدم و در انتهای ویدیو یک سری نکات تکمیلی مهم خدمت شما میگم که از عود مجدد این بیماری جلوگیری میکنه. در ادامه مراحلی که خدمتتون گفتم رو ببینید. در مرحله اول باید سندروم تونل تارسال رو تست کنید. اگر تست مثبت شد و علائم ایجاد شد در ادامه درمانهاش رو انجام بدید. برای انجام این تست 3 نقطه رو باید تحت فشار قرار بدیم. نقطه اول اینجا قرار داره. شما بین قوزک داخلی و پشت پا رو، جایی که تاندون آشیل هست رو، وسطش رو علامت میزنید. این میشه نقطه اول. نقطه دوم ما 1 سانت پایین تره، حدوداً 1 سانت. نقطه سوم دوباره 1 سانت پایین تر از نقطه دوم، حدوداً 1 سانت پایین تر. پس این 3 نقطه رو با این شرایط تحت فشار قرار میدید. در حالی که با دستتون پا رو به سمت پایین میکشید و بعد به سمت بالا میارید، با انگشت شست دست دیگه اون نقاط رو یک فشار عمودی وارد میکنید روی اون نقاط با کل نرمی انگشت شست. 20 ثانیه حداقل یک فشار متوسطی رو اینجا نگه میدارید. تموم شد. حالا میرید اون نقطه دوم که 1 سانت پایین در بود. دوباره 20 ثانیه نگه دارید. حالا نقطه سوم که 1 سانت پایین تر بود و 20 ثانیه هم اینجا نگه میدارید. روی هر کدوم از این نقاط که نگه داشتید اگر علائمی که قبلا داشتید تشدید شد، یعنی در ناحیه پاشنه کف پا و انگشت ها دچار سردی، کرختی، گزگز یا درد شدید، این تست مثبته و شما مبتلا به سندروم تونل تارسال هستید که میتونید درمانهاش رو در ادامه انجام بدید. ولی اگر با فشار این نقاط هیچ گونه علائم خاصی ایجاد نشد، پس یعنی شما مبتلا به این سندروم نیستید. توجه کنید که یه درد خفیف زیر این نقاط طبیعی هست و باید این علائمی که گفتم در ناحیه کف پا و انگشت ها ایجاد بشه تا این تست مثبت بشه. در این مرحله میرسیم به حرکات درمانی سندروم تونل تارسال. حرکت اول نوعی ماساژ هست که ما کانالی که پشت قوزک داخلی هست و شاخه انتهایی عصب سیاتیک یا تیبیال نرو از اینجا عبور میکنه و به سمت کف پا میره، میخوایم اینجا رو آزاد کنیم. اگه فرصت کافی داشتید کیسه گرم هم 15 دقیقه این ناحیه قرار بدید. فرصت هم نداشتید مستقیما از همین ماساژ میتونید شروع کنید. از 10 سانت
بالاتر از قوزک داخلی شروع میکنید. یه چند قطره این نواحی روغن ماساژ هم بزنید و این تکنیک های ماساژ رو انجام بدید. تکنیک اول ماساژ در حالی انجام میشه که مچ پا رو و انگشت‌ها رو به سمت بالا کشیدید و یه ذره پا رو چرخونید به سمت داخل تا اینجا تحت کشش باشه. از 10 سانت بالاتر قسمت پشت ساق پا و پشت قوزک داخلی رو تا نزدیک پاشنه به این شکل ماساژ میدید. یه 30-40 ثانیه این تکنیک رو انجام میدید. اون چند ثانیه اول رو یه ذره ملایم‌تر انجام بدید و بعدش میتونید یه ذره فشار رو بیشترش کنید. تکنیک بعدی که برای ماساژ باید انجام بدید به این شکله. از وسط ساق پا میذارید به سمت پشت میکشید. از انگشت شست استفاده میکنید. میتونید 2 تا دست رو هم همزمان استفاده کنید که این نقاط زودتر تموم بشه به این شکل تا نزدیک پاشنه میرید. میتونید 2 دستی هم انجام بدید که سریعتر تموم بشه. 30-40 ثانیه هم این انجام بدید. چند تا تکنیک اولیه ذره ملایم‌تر و بعدش میتونید یه ذره با فشار بیشتری انجام بدید. خب تکنیک بعدی ماساژی که باید انجام بدید به این شکل. از 2 تا انگشت شست استفاده میکنید با یه فشار ملایم اینجوری این مسیر رو باز میکنید. حین انجام این ماساژ ها حتما حالت مچ پا حفظ بشه. به این شکل انجام میدید. اینم 30-40 ثانیه که از یه فشار ملایم شروع بشه کم کم فشار رو بیشترش کنید. بعد از اینکه اینها رو انجام دادید نیاز هست که این قسمت رو هم جداگانه ماساژ بدید، چون عضله ابدکتور هالوسیس اینجا هست که این عصب از زیر این عضله عبور میکنه. اینجا هم روغن ماساژ میزنید. از قسمت داخلی پاشنه شروع میکنید، میکشید میره به سمت انگشت شست. یه 30-40 ثانیه هم این رو انجام میدید و بعد از اون کف پا باید انجام بشه. در حالی که انگشت‌ها رو به این شکل کشیدید بالا، اینجا تحت کشش قرار بگیره. از پاشنه شروع میکنید و میرید به سمت قسمت پنجه پا و این نواحی رو هم حدوداً 1 دقیقه باید انجام بدید. حرکت درمانی دوم ما برای کشش عضلات پشت ساق پا هست که به مچ پا متصل میشه. قبل از اینکه این حرکت رو آموزش بدم از شما دوستان عزیز تقاضا دارم که برای حمایت از ما و حمایت از این کانال که در جهت سلامتی شما آموزش میدیم لایک، کامنت و سابسکرایب کردن کانال رو فراموش نکنید. برای این حرکت باید سر پا وایسید. اون پایی که درگیر هست و دچار اون سندروم هست باید عقب باشه. پاها از هم فاصله داشته باشه. پنجه کاملا به سمت روبرو، پاشنه روی زمین، زانو حتما صاف باشه. شما با خم کردن زانوی جلویی و بردن بدن به سمت جلو یک کششی رو باید پشت زانو و ساق پا، یک کشش ملایمی رو احساس کنید. توی این کشش حدوداً 20 ثانیه مکس کنید و یه استراحت داشته باشید و دوباره 5 تا پشت سر هم انجام بدید که توصیه میکنم بعد از 1-2 هفته این 20 ثانیه رو تا 40 ثانیه 50 ثانیه افزایش بدید. افرادی که دچار صافی کف پا هستن حتما لازمه که حین انجام این کشش با یه پارچه این قوس کف پا رو پر کنن. من یه پارچه میذارم قسمت داخلی پا که این قوس پر بشه و بعد این حرکت رو انجام بدید. افرادی که صافی کف پا ندارن نیازی به این پارچه و پر کردن قوس کف پا نیستش. حرکت سوم ما تکنیک نرو گلایدینگ برای شاخه تیبیال
عصب سیاتیک هست که در این کانال دچار گیر افتادگی شده. برای این کار شما تاق باز بخوابید، حتما یه بالشت بذارید زیر سرتون تا یه مقدار گردن بالاتر قرار بگیره. هر دو تا پا رو به این شکل جمع کنید. من اگه بخوام برای پای راست انجام بدم به این شکل انجام میشه. از پشت ران یا زانو دست رو قلاب کنید، پا رو بگیرید اینجوری نگه دارید. زانو رو یه مقدار صاف کنید تا جای صاف کنید که یه مقدار جزئی کشش پشت زانو احساس کنید. حالا تکنیک از اینجا شروع میشه. باید انگشت ها و مچ پا رو به سمت صورت بیارید و لبه بیرونی پا رو سعی کنید یه مقدار بیشتر به سمت صورت بیارید. به این شکل. انگشت هم همینطور تا یک کشش ملایمی رو در کف پا و داخل قوزک داخلی پشت اون احساس کنید. اینجا یه 5 ثانیه‌ای حدوداً مکس داشته باشید و مچ پا رو شل کنید. دوباره پنجه، مچ پا به سمت صورت، قسمت بیرونی پا بیشتر، اینجا نگه دارید چند ثانیه و استراحت. 10 تکرار نیاز هست پشت سر هم انجام بشه. 5 تا انجام دادید میتونید پا رو بیارید پایین، یه دقیقه استراحت و دوباره 5 تا دیگه بشه 10 تکرار. 1-2 هفته بعد میتونید تا 20 تکرار همین رو افزایش بدید. حرکت چهارم ما برای اصلاح زاویه مچ پا هست که میتونه فشار رو از روی این عصب برداره. برای این کار سر پا وای میسید، یه توپ بادی این اندازه یا مقداری از این کوچیکتر رو نیاز دارید. این توپ رو بین پاشنه ها قرار میدید، در حالی که پاشنه ها رو به این توپ فشار میدید. این فشار رو نگه دارید، میرید روی پنجه، یه مکث کوتاه اون بالا داشته باشید و میاد پایین و استراحت. اگه تعادل هم سخت حفظ کنید تو این حالت میتونید از دیوار هم بگیرید. دوباره پاشنه رو فشار میدید، میاد بالا، همچنان این فشار پاشنه ها رو حفظ کنید و میاد پایین و استراحت. سعی کنید 3 تا 10 تایی یعنی 30 تکرار انجام بدید. هر 10 تا یه دقیقه استراحت که میتونید روزهای آینده تا 40-50 تا هم افزایش بدید. مجموعه این حرکات رو سعی کنید روزی 1 بار و حداقل 1 ماه انجام بدید تا نتیجه اون رو ببینید. نحوه تشخیص و درمان تارسال تونل سیندروم رو مشاهده کردید و اما یک سری نکات خیلی مهم هم وجود داره که باید مد نظر قرار بدید تا این عارضه دوباره برای شما پیش نیاد. مورد اول استفاده از کفش استاندارد و مناسب هست که باعث میشه به مچ پا و ناحیه پا و عصب‌های این ناحیه فشار وارد نشه. کفش استاندارد و مناسب چه نوع کفشیه؟ برای این مورد یک ویدیو مجزا داخل کانال گذاشتیم و اونجا ویژگی‌های کفش استاندارد و مناسب رو توضیح دادیم. مورد دوم کاهش وزن هست. افرادی که اضافه وزن دارن حتما لازمه که در جهت کاهش وزنشون اقداماتی رو انجام بدن. در کنار مراجعه به همکاران متخصص تغذیه میتونید از ویدیوی کاهش وزن و لاغری که قبلا داخل کانال گذاشتیم هم استفاده کنید. مورد سوم اصلاح انحراف هایی هست که ممکنه در بعضی از افراد در ناحیه مچ پا و پا وجود داشته باشه، مثل صافی کف پا، که برای این مورد هم در کنار استفاده از یک کفی مناسب و استاندارد از ویدیوهای مربوط به صافی کف پا که قبلا داخل کانال گذاشتیم میتونید استفاده کنید. و مورد چهارم از ایستادن‌های خیلی طولانی و بدون وقفه و استراحت سعی کنید پرهیز کنید که این مسئله هم میتونه به ناحیه پا و عصب‌های اون فشار وارد کنه. برای مواردی ویدیوهایی که خدمتتون گفتم داخل کانال هست، لینکشون رو در قسمت دیسکریپشن توضیحات زیر همین ویدیو گذاشتیم که میتونید به راحتی از اونجا دسترسی داشته باشید. و اما نکته پایانی، علاوه بر سندروم تونل تارسال مشکلات دیگه‌ای هم ممکنه درد و گزگز و بی‌حسی در ناحیه پا ایجاد کنه، مثل دیسک کمر، تنگی کانال، سرخوردگی مهره، سیاتیک، مورتون نورما و موارد مختلف که برای همه اینها هم داخل کانال ویدیوهای مجزا گذاشتیم که اگر
مشکلات این چنینی هم داشتید میتونید از اون ویدیوها هم در جهت درمان خودتون استفاده کنید. هر سوالی هم داشتید حتما برامون کامنت کنید. در اولین فرصت شما عزیزان رو راهنمایی میکنم. براتون آرزوی سلامتی دارم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.